خوزستان، سال 2024 میلادی. تصور کنید به 3000 سال پیش بازگشتید و در سرزمینی قدم می‌گذارید که یکی از پیشرفته‌ترین شهرهای جهان در آن قرار دارد. اینجا ایلام است، جایی که تاریخ و اسطوره به هم می‌پیوندند. ایلام نام سرزمینی در جنوب غربی ایران است که در نوشته‌های ایلامی به دست آمده از آن دیار حلتمتی نام داشته است، به معنی سرزمین خدا. اما در نوشته‌های اکدی، تمدنی که در شمال بین النهرین عراق یعنی موصل و کرکوک امروزی واقع شده بود و همچنین سومریان در جنوب عراق فعلی الام یا الاماتو ذکر شده است که خود نیز صورتی از واژه حلتمتی می باشد و اکنون در تمام دنیا مرسوم شده است. متاسفانه شیوه نگارش سومری و نوشتاری عهد عتیق با بی‌توجهی به اصل واژه برای برخی این گمان را ایجاد کرده است که ایلام را واژه سامی همریشه با اعلا در عربی میپندارند و آن را به نادرست و ناروا سرزمین مرتفع معنی کردند. محدوده جغرافیایی حلتمتی سرزمین‌هایی در جنوب و جنوب غربی ایران از جمله دشت‌های حاصلخیز خوزستان و استان ایلام، بوشهر و فارس و در برخی از اوقات تا کویر لود و شهداد در کرمان امتداد داشته است. این موقعیت جغرافیایی ممتاز حلتمتی باعث شد تا ایلامیان از حدود 3000 سال پیش از میلاد تا سده ششم پیش از میلاد حکومتداری کنند و در اقتصاد، کشاورزی و تمدن شهری به سرعت شکوفا شوند و شهرهای متعددی در آن دیار بنا کنند. تاریخ نگاران تمدن ایلام را به 4 دوره زمانی تقسیم کردند. نیا ایلامی حدود 3200 تا 2700 پیش از میلاد، ایلام کهن 2700 تا 1600 پیش از میلاد، ایلام میانه حدود 1500 تا 1100 پیش از میلاد و ایلام نو حدود 1100 تا 539 پیش از میلاد. در مورد نیا ایلامی تقریباً اطلاعاتی در دست نیست و در مورد ایلام کهن فقط می‌دانیم که 3 خاندان آوان 2400 تا 2100 پیش از میلاد حکومت می‌کردند که خاندان اول اورک‌ها را از بین بردند. پس از آنها سیماشکی دومین سلسله در دوره ایلام کهن بودند که از سال 2100 تا حدود 1950 پیش از میلاد حکومت کردند و با امپراتوری اور در جنوب بین النهرین در رقابت بودند و در نهایت سلسله سوکلمخ‌ها در حدود سالهای 1900 تا 1500 پیش از میلاد بر ایلام حکومت کردند و توانستند پادشاهی سومر را برای همیشه نابود کنند و این باعث شد دولت شهرهای آشور و بابل که تا آن زمان حکومتی در حدود شهر داشتند آرام آرام رشد کنند و در ادامه تهدیدی برای ایلامیان شدند. اما دوره ایلام میانه مهمترین دوره در تمدن ایلام محسوب میشه و بیشتر اتفاقات مهم و گسترش شهرها در دوره ایلام میانه رخ داده است. از جمله شهرهایی که در ایلام ساخته شده بود میتوان به شهرهای شوش، آنشان یا ایزه امروزی و ارتع در نزدیکی شهر شهداد کرمان اشاره کرد. وجود معادن متعدد در سرزمین‌های حلتمتی باعث شد تا صنعت در ایلام به اوج شکوفایی برسه و ساخته‌های مفرقی صنعتکاران ایلامی از جمله محصولاتی بود که مورد توجه بازرگانان و اقوام همجوار قرار می‌گرفت و خرید و فروش این محصولات حتی در مناطق دورتر رواج پیدا کرده بود که این موضوع به ثروت و شکوه بیشتر ایلامیان و شهرهای آنان می‌افزود. ایلامیان مجسمه‌های مفرقی متعددی ساخته و بعضی از آنها را به خدایان خود اهدا می‌کردند. ایلامیان خدایان متعددی را پرستش می‌کردند. لاگامار، خدای جنگ و قهرمانی که در میان ایلامیان نماد قدرت و پیروزی و پیشرفت محسوب می‌شد. شیمات، الهه باروری، کشاورزی و حاصلخیزی، یکی از مهمترین الهه‌های مادینه در میان خدایان ایلام بود. نانا، الهه محبوب و پرستش شده در ایلام که به عنوان الهه آسمان و ماه شناخته می‌شد و پرستشگاه اصلی او در شهر آنشان یا ایزه قرار داشت. ناپیریشا، دیگر ایزدی که بیشتر در منطقه آنشان محبوب بود. در زبان ایلامی ناپیر به معنای خدای بزرگ است و غالباً به شکل یک مار به عنوان نمادی از منشأ و خاستگاه آبها مجسم می‌شد. کیریریشا، خدای خورشید و نور که در میان ایلامیان مظهر قدرت و پیروزی و موفقیت بود. این شوشیناک، خدای اصلی و محوری در میان خدایان ایلام بود و به عنوان ملک خدایان شوشان شناخته میشد.
شهر شوش نیز به افتخار همین خدا ساخته شده است. لطفاً تو کامنت ها برام بنویس که به نظرت کدوم یکی از شهرهای ایران اسمهایی دارند که از خدایان باستان و یا پادشاهان نامگذاری شدند. سلسله شکروکیت‌ها که از حدود سال 1500 الی 1100 پیش از میلاد و در دوره ایلام میانی حکومت می‌کردند، یکی از مقتدرترین سلسله‌ها در تاریخ ایلام میباشند. یکی از شاهان این سلسله اونتاشگال در حدود 1340 الی 1300 پیش از میلاد حکومت کرد. او توانست مناطق وسیعی از بین النهرین، شام و آناتولی را تحت سلطه ایلام درآورد. او ایلام را به یکی از بزرگترین قدرت‌های منطقه تبدیل کرد و ساخت و آبادانی شهرهای ایلام اکثراً در دوره او و ایلام میانی اتفاق افتاده است. اونتاشگال ناپیریشا شهر سوزه را در زمینی به ابعاد 1300 متر در 1000 متر ساخت و به عنوان پایتخت ایلام معرفی کرد و به درخواست همسرش ناپیراسو زیگورات بزرگ دورونتاش یا همان چغازمیل را با میلیون‌ها خشت بنا کرد تا معبد خدای این شوشیناک را در آخرین طبقه آن تأسیس کند. دورونتاش یا همان چغازمیل که بزرگترین زیگورات در تمام آسیای جنوبی و غربی محسوب می شود، در ابعاد 105 متر در 105 متر و به ارتفاع 52 متر در 5 طبقه بنا شد که معبد این شوشیناک در طبقه پنجم آن قرار داشت و افراد حکومتی و زائران برای رسیدن به طبقه پنجم باید گرداگرد معبد میچرخیدند و به ترتیب وارد طبقه بالاتر میشدند تا به طبقه پنجم برسند و برای محافظت از آن در برابر دشمنان 3 حصار دایره‌ای شکل به مرکزیت زیگورات احداث کرد. ناپیراسو ملکه زیبای اونتاشگال و مورد توجه او بود و قدرت زیادی در دربار داشت. از ملکه ناپیراسو مجسمه‌های زیادی پیدا شده است که یکی از آنها تندیس شکسته و نیمتنه‌ای به ارتفاع 130 سانتی متر و عرض 70 سانتی متر است. تندیس ملکه که از جنس مفرقه است 1750 کیلوگرم وزن دارد و با لایه‌ای از مس و طلا پوشیده شده است. در دست چپ تندیس انگشتری دیده می شود که حلقه ازدواج شهربانو ناپیراسو می باشد که نمایانگر خدمت آیین ازدواج و حرمت آن در میان ایرانیان باستان است. نوشته‌ای در حاشیه دامن این تندیس حک شده که گویی از زبان خود ملکه است و از این قرار است: من ناپیراسو، همسر اونتاشگال ناپیریشا هستم. هر کس که بخواهد مجسمه مرا تصرف کند، هر کس که بخواهد آن را در هم بشکند، هر کس که این کتیبه را خراب کند و یا نام مرا پاک کند، باشد که مورد غضب خدایان این شوشیناک، ناپیریشا و کیریریشا قرار گیرد و نام و نسلش از میان برداشته شود. اونتاشگال ناپیریشا برای ساخت زیگورات چغازمیل از خشت‌های استفاده کرده که بر روی آنها عباراتی با خط میخی ایلامی حک شده که از این قرار است: من اونتاش ناپیریشا با آجرهای طلایی رنگ، نقره‌ای رنگ، سنگ‌های عقیق سیاه، سنگ‌های سفید و سنگ‌های دیگر این معبد مطبق را ساخته و به خدایان ناپیریشا و این شوشیناک در شهر مقدس هدیه کردم. کسی که آن را ویران کند و کسی که آجرهایش را بردارد و به محل دیگری ببرد، باشد که نفرین خدایان شهر مقدس ناپیریشا، این شوشیناک و کیریریشا بر سرش نازل شود و باشد که نسل او در زیر خورشید برچیده شود. تا کنون چیزی در حدود 6500 قطعه از این آجرها خوانده شده و در متن تمامی آنها نام اونتاشگال دیده می شود. شتروک ناهنته یکی دیگر از پادشاهان برجسته سلسله شتروکیت‌ها در دوره ایلام میانه بود که معنی اسمش میشه کسی که خورشید به درستی راهنماییش کرده. شتروک ناهنته در حدود سال 1185 تا 1155 بر ایلام حکومت کرد. از مهمترین دستاوردهای او جنگ با بابل و سرنگونی و تصرف شهر بابل بود. او بسیاری از آثار هنری و فرهنگی بابل از جمله مجسمه خدای بابل، مردوک و تندیس قانون حمورابی را با خود به ایلام آورد. کوتیر ناهنته پسر شتروک ناهنته که در حدود سال 1155 تا 1150 پیش از میلاد حکومت میکرد نیز بر قدرت ایلامیان افزود و برادرش شیلهاک ناهنته نیز که سال 1150 تا 1124 پیش از میلاد حکومت میکرد توانست ایلامیان را بر تمام سرزمین‌های بین النهرین تا سواحل مدیترانه مسلط کند. اما ولیعهد شیلهاک ناهنته هودلوتوش این شوشیناک برخلاف پدر و پدر بزرگش قدرت چندانی نداشت، زیرا همزمان با او
نبوکدنصر یکم حدود سال 1124 تا 1100 پیش از میلاد پادشاه بابل شد و توانست ایلام را شکست دهد و مجسمه مردوک و برخی خدایان دیگر را به بابل بازگرداند و این آغازی بود بر پایان دوره ایلام میانه و شروع دوره ایلام نو، زمانی که دیگر ایلامیان آن قدرت و اقتدار گذشته را نداشتند و امپراتوری آشوریان در همین زمان متولد شد. امپراتوری با شاهان بیرحم و خونریز. اما آشوربانیپال آخرین پادشاه مقتدر آشور بود که در حدود سال 669 تا 625 پیش از میلاد پادشاه آشور شد. او که جانشین پدرش اسرهدون بود، در سال 639 پیش از میلاد به ایلام حمله کرد و ایلامیان را شکست داد. زیگورات چهارزمین را تصرف و ویران کرد. او در کتیبه اظهار کرده است: من زیگورات شوش را که از آجرهای لاجورد لعاب شده بود شکستم. معابد ایلام را با خاک یکسان کردم. شوش را تبدیل به یک ویرانه کردم. ندای انسانی و بانگ شادی به دست من از آنجا رخت بربست. در حال حاضر از زیگورات بزرگ چغازنبیل فقط 2.5 طبقه باقی مانده است. برخی معتقد هستند که نفرین‌های اونتاشگالناپریشا که در زیگورات چغازنبیل وجود داشت باعث شد که آشوربانیپال بعد از گذشت 1 دهه توسط امپراتوری ما سرنگون شود. اگه از این ویدیو لذت بردید لطفاً با لایکاتون به ما انرژی بدید و با دیگران به اشتراک بذارید. همچنین نظرات و پیشنهادات خودتون رو در بخش کامنت ها با ما در میون بذارید. ما عاشق این هستیم که با شما در مورد تاریخ ایران صحبت کنیم.